اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده مهربان. قاف والقرآن المجید. قاف، سوگند به قرآن مجید که تو پیامبر خدایی. بل عجبوا ان جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجیب. بلکه آنها تعجب کردند که هشدار دهنده ای از میان خودشان به سوی آنان آمده. پس کافران گفتند این چیزی عجیب است. اذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعید. آیا هنگامی که مردیم و خاک شدیم دوباره برانگیخته خواهیم شد؟ این بازگشتی بعید است. قد علمنا ما تنقص الارض منهم وعندنا کتاب حفیظ. به راستی ما می‌دانیم آنچه را زمین از آنها می‌کاهد و کتابی که همه چیز در آن نگهداری شده نزد ماست. بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في امر مریج. بلکه آنها حق را هنگامی که به سراغشان آمد تکذیب کردند، پس آنان در کاری سرگردان و پریشان هستند. افلم ينظروا الى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج. آیا آنها به آسمان بالای سرشان نمی نگرند که چگونه آن را بنا کرده ایم و آراسته ایم و هیچ شکافی در آن نیست؟ والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج. و زمین را گستردیم و در آن کوههای بلند و استوار افکندیم و از هر نوع گیاه خوشمنظر در آن رویاندیم. تبصرة وذكرى لكل عبد منیب. تا همه اینها بینش و پندی برای هر بنده توبه‌کاری باشد. ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد. و از آسمان آبی پربرکت نازل کردیم، پس با آن باغها و دانه‌های درو شدنی رویاندیم. والنخل باسقات لها طلع نضید. و نخل‌های بلند قامت که خوشه‌هایی بر هم چیده دارند. رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج. همه اینها برای روزی بندگان رویانیدیم و با آن باران سرزمین مرده را زنده کردیم. بر آمدن از گور و زنده شدن نیز چنین است. كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود. پیش از آنها قوم نوح و اصحاب رس و قوم ثمود پیامبرانشان را تکذیب کردند. وعاد وفرعون وإخوان لوط. و همچنین قوم عاد و فرعون و قوم لوط.
وأصحاب الأيكة وقوم تبع كل كذب الرسل فحق وعید. و اصحاب ایکه و قوم تبع هر یک از آنها رسولان الهی را تکذیب کردند، پس وعده عذاب و بیم من بر آنها تحقق یافت. افعینا بالخلق الاول بل هم فی لبس من خلق جدید. آیا ما از آفرینش نخستین عاجز ماندیم؟ خیر، بلکه آنها با این همه دلایل از آفرینش جدید در تردید و شکند. ولقد خلقنا الانسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن اقرب الیه من حبل الورید. به راستی ما انسان را آفریده ایم و چیزی را که نفسش به او وسوسه می کند می دانیم و ما از شاه رگ گردن به او نزدیک تریم. اذ یتلقى المتلقیان عن الیمین و عن الشمال قعید. هنگامی که دو فرشته فراگیرنده بر جانب راست و چپ نشسته اند و اعمالش را فرا میگیرند. ما یلفظ من قول الا لدیه رقیب عتید. هیچ سخنی را بر زبان نمی آورد مگر اینکه نزدش مراقبی حاضر و آماده نوشتن است. و جاءت سکرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحید. و سکرات و سختی مرگ به راستی فرا رسید و به او گفته می شود ای انسان، این همان چیزی است که تو از آن می گریختی. و نفخ فی الصور ذلك یوم الوعید. و در صور دمیده شود، آن روز تحقق وعده عذاب است. و جاءت كل نفس معها سائق و شهید. و هر کسی به عرصه محشر می آید در حالی که همراه او سوق دهنده و گواهی است. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. به او گفته می شود به راستی تو از این صحنه غافل بودی، پس ما پرده را از چشم تو برداشتیم، لذا امروز چشمانت تیزبین است. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد. و فرشته همنشین او میگوید این اعمال اوست، آنچه که نزد من آماده و حاضر است. القیا فی جهنم كل کفار عنید. خداوند به فرشتگان مراقب فرمان میدهد هر ناسپاس سرکشی را در جهنم افکنید. مناع للخیر معتد مریب. همان بازدارنده خیر، تجاوزگر شکاک را. الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. همان کسی که با خدا معبود دیگری قرار داده است، پس او را در عذاب سخت بیفکنید. قال قرینه ربنا ما اطغیته ولكن كان في ضلال بعید. همنشین او از شیاطین گوید پروردگارا، من او را به طغیان و گمراهی وادار نکردم،
لیکن او خود در گمراهی دور و درازی بود. قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعید. خداوند می‌فرماید نزد من مجادله و مخاصمه نکنید و مسلماً من پیش از این برای شما هشدار فرستاده بودم. ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبید. آن سخن نزد من تغییر داده نمی شود و من هرگز به بندگان ستم نخواهم کرد. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزید. و به یاد آور روزی که به جهنم میگوییم آیا پر شده ای؟ و او میگوید آیا هیچ افزون بر این هم هست؟ و ازلفت الجنة للمتقین غیر بعید. در آن روز بهشت را برای پرهیزگاران نزدیک آورند تا آنها از آن دور نباشند. هذا ما توعدون لكل اواب حفیظ. به آنها گفته می شود این چیزی است که به شما وعده داده می شود برای هر رجوع کننده ای به سوی خدا و نگهدارنده پیمان به احکام الهی است. من خشی الرحمن بالغیب و جاء بقلب منیب. کسی که در نهان از خداوند رحمان بترسد و با قلبی توبه کار در محضر او آمده باشد. ادخلوها بسلام ذلك یوم الخلود. به آنها گفته می شود به سلامت وارد آن بهشت شوید که این روز جاودانگی است. لهم ما یشاءون فیها ولدینا مزید. هرچه بخواهند در آنجا برای آنها هست و در نزد ما افزون بر این است. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص. و چه بسیار امتهایی را که پیش از آنها هلاک کردیم که آنها از اینها قوی تر بودند، پس در شهرها سیر و جستجو کردند آیا هیچ راه فراری وجود دارد؟ این فی ذلک لذکرا لمن کان له قلب او القى السمع وهو شهید. بیگمان در این سخن برای صاحب دلان یا آنان که با حضور خاطر گوش فرادهند پندی است. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام وما مسنا من لغوب. و به راستی ما آسمان ها و زمین و آنچه در میان آن دوست در 6 روز آفریدیم و هیچ گونه خستگی و رنجی به ما نرسید. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب. پس بر آنچه آنها میگویند شکیبا باش و پیش از طلوع خورشید و پیش از غروب آن به ستایش پروردگارت تسبیح گوی. ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. و نیز پاره ای از شب و بعد از سجده ها او را تسبیح گوی. واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب. ای پیامبر
گوش فراده، روزی که منادی از مکانی نزدیک ندا می‌دهد. یوم یسمعون الصیحة بالحق ذلك یوم الخروج. روزی که همگان صیحه را به حق میشنوند، آن روز خروج از گورهاست. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. همانا ماییم که زنده می کنیم و می میرانیم و بازگشت همگان به سوی ماست. یوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير. روزی که زمین از روی آنها شکافته شود و آنها شتابان از گورها بیرون آیند، این گردآوری برای ما آسان است. نحن اعلم بما یقولون وما انت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعید. ما به آنچه مشرکان میگویند داناتریم و تو ای پیامبر بر آنها زورگو نیستی که آنها را به ایمان آوردن اجبار کنی. پس کسی را که از عذاب و هشدار من میترسد به وسیله قرآن پند و اندرز بده.